تصور کن یه ارتش عظیم با فیلهای غول پیکر مثل یه طوفان به سمت مقدس‌ترین جای دنیا کعبه حرکت میکنه. اما خدا با چند پرنده کوچیک کل این ارتش رو نابود کرد. میخوای بدونی این معجزه چطور تو سال 570 میلادی اتفاق افتاد؟ تا آخر این داستان شگفت‌انگیز با ما باش. سال 570 میلادی مکه، قلب معنوی اعراب، کعبه، خونه خدا، جایی بود که همه قبایل بهش احترام میذاشتن. اما یه دشمن قدرتمند تصمیم گرفت این مکان مقدس رو برای همیشه نابود کنه. داستان اصحاب فیل یه قصه واقعیه که یه معجزه عجیب رو روایت میکنه. تو این ویدیو قراره ببینیم چطور خدا کعبه رو نجات داد و این داستان چطور با تولد پیامبر گره خورد. آماده اید؟ بیاید این ماجرا رو با هم مرور کنیم. داستان ما تو صنعا، یمن شروع میشه. سال 570 میلادی. اینجا ابرهه، یه فرمانده مسیحی که زیر نظر نجاشی پادشاه حبشه کار میکرد، حاکم یمن. ابرهه مردی مغرور و جاه طلب. اون میخواست کعبه، مقدس‌ترین جای دنیا، برای اعراب رو از رونق بندازه. برای همین تو صنعا یک کلیسای بزرگ و با شکوه به اسم قلیس ساخت. این کلیسا پر از تزئینات گرون قیمت مثل صلیب‌های طلایی و موزاییک‌های رنگارنگ بود. ابرهه فکر می‌کرد با این کار زائرای کعبه رو به قلیس می‌کشوند. اما اعراب که قلبشون با کعبه بود اصلا محلش نذاشت. کعبه از زمان ابراهیم و اسماعیل مقدس بود و حتی مشرکای عرب هم بهش احترام می‌ذاشتن چون ریشه توحیدی داشت و این باعث شد حسادت ابرهه شدت بگیره. یه روز یک نفر از قبیله بنی کنانه از روی تعصب به کعبه رفت و قلیس رو با مدفوع آلوده کرد. این کار یه توهین بزرگ به ابرهه و قلیس بود. وقتی ابرهه این خبر رو شنید، خشمش مثل آتیش شعله کشید. با خودش گفت این اعراب کعبهشون رو به کلیسای من ترجیح دادن و حالا اینجوری توهین کردن. من کعبه رو نابود میکنم تا همه بدونن قلیس از کعبه مهمتره. شاید براتون سوال باشه چرا اعراب انقدر به کعبه وابسته بودن؟ کعبه خونه‌ای بود که خدا به ابراهیم دستور داد بسازدش. این مکان مقدس حتی برای کسایی که موحد کامل نبودن نماد توحید و ارتباط با خدا بود. به همین دلیل همه قبایل عرب بهش احترام می‌کردن و ازش دفاع می‌کردن. وقتی ابرهه دید قلیس با مدفوع آلوده شده، این کار رو یه حمله مستقیم به غرورش دونست و تصمیم گرفت به کعبه حمله کنه. ابرهه پر از خشم و حسادت نقشه بزرگ کشید. میخواست با یه ارتش عظیم و فیلهای جنگی به مکه حمله کنه و کعبه رو نابود کنه. اما نمیدونست چه خدا برای این خونه مقدس نقشه دیگه ای داره. ابرهه تو صنعا یه ارتش 70,000 نفری جمع کرد، مجهز به سلاح‌های سنگین و چند تا فیل جنگی که تو اون زمان مثل تانک‌های امروزی بودن. فیل اصلی به اسم محمود یه فیل سفید و عظیم بود که با زره‌های طلایی و برنزی و جواهرات تزیین شده بود. این فیل نماد قدرت و غرور ابرهه بود. وقتی ارتش راه افتاد، انگار زمین زیر قدماشون می‌لرزید. گرد و خاک صحرا بلند می‌شد و همه از این لشکر عظیم وحشت می‌کردند. تو مسیر به سمت مکه، ارتش ابرهه هرچی اموال و شتر بود غارت کرد. قبایل کوچیک یمنی سعی کردند جلوی این ارتش وایسن. مثلا ذوالنفر، یه جنگجوی شجاع، با قبیلش با شمشیر و نیزه به ابرهه حمله کرد ولی شکست خورد. نوفیل بن حبیب، یکی دیگه از رهبران قبایل، هم مقاومت کرد اما زورش به این ارتش نرسید. قبیله ثقیف تو طائف تسلیم شد و یه راهنما به اسم ابورغال فرستاد که ارتش رو تا مغمس، یه جایی نزدیک مکه، هدایت کنه. اما تو مغمس ابورغال مریض شد و مرد. این مرگ یه نشونه الهی بود. انگار خدا داشت به ابرهه هشدار میداد. ارتش ابرهه با غرور به سمت مکه پیش میرفت. سربازا با شمشیر و نیزه، فیلا با زره‌های براق و پرچم‌های مسیحی با صلیب‌های طلایی، همه نشون میدادند که ابرهه مصممه کعبه رو نابود کنه. اما مکه، اون شهر کوچیک تو دل صحرا، قرار بود شاهد یه معجزه عظیم بشه. تا حالا داستان براتون جذاب بوده؟ اگه از این قصه خوشتون اومده، یه لایک برامون بذارید. این کار به ما کمک میکنه داستان‌های تاریخی بیشتری براتون تعریف کنیم. سابسکرایب کنید که ادامه این ماجرا رو از دست ندید.
حالا آماده اید ببینید چی به سر این ارتش اومد. بریم سراغ لحظه‌ای که عبدالمطلب بزرگ قریش و جد پیامبر وارد داستان میشه. اینجاست که ماجرا حسابی هیجان انگیز میشه. وقتی ارتش ابرهه به نزدیکی مکه رسید، اولین کاری که کرد این بود که 2 شتر عبدالمطلب بزرگ قبیله قریش و جد پیامبر رو غارت کرد. عبدالمطلب یه مرد باوقار با ریش سفید و چشمای نافذ بود که همه تو مکه بهش احترام میذاشتن. اون نه فقط یه رهبر قبیله بلکه یه پیامبر واقعی بود که به خدا ایمان کامل داشت. ابرهه یه فرستاده به اسم حناط حمیری به مکه فرستاد تا به عبدالمطلب پیغام بده. گفت ما با مردم کاری نداریم، فقط اومدیم کعبه رو خراب کنیم. عبدالمطلب که از این حرف شوکه شده بود تصمیم گرفت خودش بره پیش ابرهه. وقتی وارد اردوگاه ابرهه شد همه از هیبت و وقارش جا خوردن. ابرهه که انتظار یه آدم ساده رو داشت، عبدالمطلب رو کنار خودش نشوند و بهش احترام گذاشت. تو این لحظه عبدالمطلب فقط یه چیز خواست و گفت شترامو پس بده. ابرهه با تعجب خندید و گفت من اومدم کعبه رو خراب کنم، تو نگران شترهایی؟ عبدالمطلب با آرامش جواب داد من صاحب شترهامم و ازشون دفاع میکنم. این خونه کعبه صاحب داره و صاحبش ازش دفاع میکنه. این جمله نشون میداد عبدالمطلب چقدر به قدرت خدا ایمان داشت. انگار میدونست یه اتفاق بزرگ قراره بیفته. عبدالمطلب به مکه برگشت و به مردم گفت به کوه‌ها و دره‌های اطراف پناه ببرن، چون جنگ با این ارتش ممکن نبود. خودش با چند نفر از بزرگان قریش رفت کنار کعبه. حلقه در کعبه رو گرفت و با تمام وجود از خدا خواست دشمنای این خونه مقدس رو نابود کنه. دعای عبدالمطلب پر از ایمان و توکل بود. اون یکی از انبیای الهی بود که با ایمانش نه تنها از کعبه دفاع کرد بلکه راه رو برای بعثت پیامبر خاتم آماده کرد. عبدالمطلب با وجود اینکه تو زمان جاهلیت زندگی میکرد همیشه به خدا و تقدس کعبه ایمان داشت. این ایمانش بود که باعث شد تو این داستان نقش کلیدی داشته باشه. حالا که مردم مکه به کوه‌ها پناه برده بودن و عبدالمطلب دعاشو کرده بود، لحظه‌ای که همه منتظرش بودن از راه رسید. معجزه خدا. صبح روز حمله ابرهه دستور داد ارتشش به سمت کعبه حرکت کنه. فیل محمود، همون فیل سفید با زره‌های پرزرق و برق، جلوی همه بود. اما یه اتفاق عجیب افتاد. تو مرز مکه محمود زانو زد و تکون نخورد. سربازا هر چی زدنش به سمت کعبه نمیرفت. ولی وقتی به سمت صنعا برگردوندنش شروع به دویدن کرد. این یه نشانه الهی بود. انگار خدا به ابراهیم میگفت اینجا جای تو نیست. همین موقع آسمون مکه پر شد از پرنده‌های کوچیک و عجیب به اسم ابابیل. هر پرنده 3 تا سنگ کوچیک به اسم سجیل با خودش داشت. یکی تو منقارش، 2 تا تو چنگالش. این سنگ‌های سجیل از گل سخت بودن. ولی وقتی به سربازا می‌خوردن مثل شهاب سنگ بدنشون رو سوراخ می‌کردن و تکه تکه می‌کردن. ارتش ابرهه غرق وحشت شد. سنگ‌های سجیل نه تنها زخمای مرگبار درست می‌کردن بلکه بیماریایی مثل آبله و حصبه تو اردوگاه پخش کردن. سربازا یکی یکی افتادن. شمشیرها و ذره‌ها روی زمین پخش شد. فیلای جنگی تو گرد و خاک گم شدن. بازمونده‌ها به سمت صنعا فرار کردند ولی بیشترشون تو راه مردن. خود ابراهیم زخمی شد. بدنش پر از زخمای سجیل شد و وقتی به صنعا رسید بعد از کلی درد و رنج جون داد. مرگ ابراهیم درس بزرگی برای همه. هیچ کس نمیتونه با اراده خدا مقابله کنه. بعضیا گفتن این فقط یه بیماری طبیعی مثل آبله بود که ارتش رو نابود کرد. اما پرنده‌های ابابیل و سنگ‌های سجیل یه معجزه الهی بودن. این پرنده‌ها از هیچ جا پیدا نشدن و بعد از این ماجرا هم غیبشون زد. خدا از موجودات کوچیک مثل پرنده‌ها استفاده کرد تا نشون بده قدرتش از هر ارتشی بزرگتره. وای چه معجزه عجیبی! اگه این داستان تا حالا براتون جذاب بوده سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا داستان‌های تاریخی بیشتری بشنوید. تو چند ثانیه دیگه یه راز درباره تولد پیامبر براتون میگم که نباید از دست بدید. حالا بیا ببینیم این معجزه چه تأثیری روی مکه گذاشت. خب حالا که این داستان شگفت‌انگیز رو شنیدید یه سوال براتون دارم. به نظرتون
چرا خدا از پرنده های کوچیک مثل ابابیل برای نابود کردن یه ارتش عظیم استفاده کرد؟ تو کامنت ها بنویسید. قول میدم نظراتتون رو بخونم و تو ویدیوی بعدی جواب بدم. اگه این داستان براتون جالب بوده لایک کنید و سابسکرایب کنید تا داستانهای تاریخی بیشتری با هم ببینیم. اگه دوستانی دارید که به این داستانا علاقه دارن، ویدیو رو براشون بفرستید تا اونا هم با این داستانهای تاریخی آشنا بشن. حالا بیای ببینیم بعد این معجزه چی شد. بعد از این معجزه عظیم، عبدالمطلب به مردم مکه مژده داد که دشمن نابود شده. مردم از کوه‌ها و دره‌ها برگشتند و با شادی به کعبه نگاه کردند. غنایم زیادی از ارتش ابرهه مثل شمشیرها و زره‌ها تو صحرا مونده بود که قریش اونا رو جمع کرد. این اتفاق جایگاه کعبه رو تو قلب اعراب محکم‌تر کرد. قریش عزیزتر شد و تجارتشون با شهرهای دیگه مثل صنعا و شام امن‌تر و پررونق‌تر شد. اما مهمتر از همه، همون سال 570 میلادی یه اتفاق بزرگ دیگه افتاد. تولد پیامبر. وقتی پیامبر به دنیا اومد، نوری ازش بلند شد که تا آسمون رفت. انگار این معجزه ابابیل یه مقدمه بود برای یه اتفاق خیلی بزرگتر. بعثت. پیامبری که قرار دنیا رو دگرگون بکنه. برای دیدن داستان‌های تاریخی بیشتر، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید. تو ویدیوی بعدی قرار داستان تولد پیامبر و کودکیش رو تعریف کنیم. میدونستید یه راهب مسیحی تو بچگی پیامبر نشونه‌های نبوت رو توش دید و بهش ایمان آورد؟